درود بر شما دوستان، امیدوارم خوب باشید. امروز میخوام این وسیله رو بهتون نشون بدم و با هم ببینیم که این وسیله چی هستش. اینجا ما ترالی اورژانس نداریم، بلکه به جاش نوتفال کوفا داریم. این در واقع همون حکم ترالی اورژانس رو برای ما داره و تمام وسایلی که برای حالت اورژانسی و در واقع حالت نوتفال ما احتیاج داریم داخل این کیف هستش و خب توی اشتاسیونز پونکت اون رو قرار میدیم و اگه در واقع خدا نکرده بخواد اتفاقی بیفته و حالت اورژانسی پیش بیاد، یک نفر میتونه خیلی سریع این رو در واقع مثل کیف هست حملش کنه و سریع برای آماده بشه و خیلی راحت اون مشکل جا و اینکه بخواد کمبود جا و بین تخت اینا باشه نداره. حالا ببینیم داخلش به چه صورت هستش. خب با هم نگاه کنیم. This is آمبو بگ که اینجا بهش میگن آمبو بگ. هر وسیله در واقع تو دسته‌بندی خودش داخل یک کیف کوچیک‌تر قرار گرفته. همونطور که اینجا نوشته ویگوز اون کانولن، یعنی آنژوکت‌ها و وسیله‌های رگ‌گیری رو اینجا گذاشتن. این گارو هم بهش میگیم شتاو شلاوخ. خب این پوزیوم بشتک یا در واقع بشتک که همون سپستروم هست و آنژوکت هم که بهش میگن ویگو و دا کانوله که با رنگ‌های مختلف اینجا بردگی شده. سفید و چسب آنژوکت و وسیله‌های رگ‌گیری تو این قسمت هست. اینجا میبینید نوشته وتسه، نمیدونم چقدر دیده میشه یا نه، که در واقع وسایل ویتال سایشن هست، علائم حیاتی. خب Das ist Sättigungsmessgerät که همون پالسوکسیمتریه، شتوسکوپ گوشی و بلوتوثمسگرät که دستگاه فشار سنج. همه رو میذاریم داخلش. قسمت بعدی زاواشتوف ماسکن، یعنی وسیله های اکسیژن رسانی هستش که انواع ماسک های اکسیژن رو اینجا گذاشتن که این حالا شلاوخ هست که در واقع رابطش Das ist auch Maske. کانولا رو بهش میگن نازنبغیله. خب قسمت دوم گودل هست. گودل اون ماسکه. در واقع گودل همون ایروی هست. انواع ایروی ها رو اینجا میبینید. dann eine Schere. نمیدونم میبینید نه شیره. Rollpflaster. Handschuhe. آمپولن یعنی داروها که اینجا میبینید که داروها رو همینطور که میبینید به این صورت اینجا آماده گذاشتن و شپریتسه ها و سرنگ ها رو هم اینجا گذاشتن. Oh! Hallo! Fleißig du! Danke! Das ist auch Dreieckhahn. Stopsel und Spritze. Wo kommt Wasser? Wo kommt hier Wasser oder das Kaffee? Ist Kaffee. Und Wasser hier blau, ne? Ne, blaue sind auch für Kaffee, aber da steht darauf Wasser, heißes Wasser. Wo? Steht hier? Ne, auf weiße Kanne. Guck mal da. Okay, Kaffee steht. Kaffee.
Blaue immer Kaffee. Und das ist auch Adrenalin. Und die Sonde. در واقع سوندهای zum Absaugen برای ساکشن کردنم که تو قسمت حالا اون در کیف هستش. و اینجا این جیب کوچیکی که روی خود کیف قرار داره هم میبینید که در واقع اشتیو سرم هست و دسینفکسیونزمیتل und Abwurfbehälter که در واقع سفتی باکس است. و دوباره اینجا دستکش و بشتک. خب اینجا پشت در واقع نوتالکوفا میبینید که اون چک لیستی که هر ماه ما باید داروهاشو و در واقع تجهیزات داخلشو چک بکنیم از نظر تاریخ، از نظر تعداد که درست بشه قرار داره و خب هر دفعه چک میکنیم دوباره همینجا قرار میدیم. خب دوستان اینم در واقع ترالی اورژانس ما که ما اینجا بهش میگیم نوتفالکوفا که کامل بهتون توضیح دادم که شامل چه وسیله هستش و در واقع محتویات این کیف به چه صورت هستش. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید و آموزنده باشه. اگه اینطوره لطفا ویدیو رو لایک کنید. منتظر ویدیو بعدی منم باشید.